خیلی تشکر میکنم از تمام دوستان عزیزم که قدم روی تخم چشم من گذاشتید و تشریف آوردید و تشکر میکنم از دوستانی که دعوتنامه من رو گرفتن و به من اعلام کردن که در سفر هستن، چه اونایی که سفر داخلی هستن چه اونایی که سفر خارجی هستن. و باز تشکر میکنم از دوستانی که سر برنامه بودن، فیلمبرداری داشتن و اعلام کردن که متاسفانه نمیتونن. این تأسفش برای منه. کتابی از مرادی کرمانی 20 و چند سال پیش به دست من رسید به نام مشت بر پوست. من واقعا شیفته شخصیت اول این کتاب شدم به نام موشو. رایت کتاب رو برای فیلم از ایشون خریدم، تبدیل به فیلم نامه کردم، فرستادم ارشاد، رد شد. فرستادم رد شد، منو فرستادن فارابی، رد شد. 7 سال تمام من هر چه این فیلم نامه رو بازنویسی میکردم، ایرادهایی که میدادن برطرف میکردم، رد میشد. آخر انداختم توی کشو، گفتم بمونه تا زمان و فصل ساختنش برسه. سال 81 پروانه گرفتم و سال 82 این فیلم رو ساختم. بعد از ساخته شدن با مشکل پروانه نمایش مواجه شد. این فیلم 4 تا اشکال داشت. اشکال اولش اینه که من عالی پیام حالو امضا پای این فیلم هست به عنوان تهیه کننده، فیلم نام نویس و کارگرد. اشکال دومش این بود که فیلم راجب موسیقیه، یعنی فیلم در رابطه با مظلومیت موسیقی در این کشور ساخته شده. اشکال سوم سیاه نماییه. گفتن خیلی فیلم سیاهه. گفتن خب طنزه، طنز کمدی که نیست. طنز هایی نه از راه کینه است، اقتضای طبیعتش این است. اصلا من نمیتونم بگم نشد. و اشکال چهارمش اینه که نقش اول این فیلم از کودکان کار و خیابان که معضل اصلی جامعه ماست و در رابطه با اون نباید حرف زد. بعد از 15 سال من موفق شدم پروانه نمایش این فیلم رو بگیرم بعد از حالا سانسورهایی که اعمال شد، یعنی سال گذشته. از سال گذشته تا الان من هنوز نتونستم فیلم رو اجرا کنم. خیلی از دوستان من که اینجا نشستن درد منو میفهمن. 2 تا 3 تا 1 تا 4 تا آقای شیرازی، 8 تا آقای شیرازی فیلم اجرا نشده دارن. فیلمو میبرن پخش، میگه گلزار داره، میگن نه، میگه نمیر فوشت. خیلی از پخش ها اصلا فیلم منو ندیدن و نگفتن نه. کاش می دیدن و می گفتن نه. تا اینکه به توصیه دوست عزیزم سیروس گفت یک اکران خصوصی بذار، اهالی هنر رو به قضاوت بطلب و این رو با اهالی سینما بخوا که با تو همدردی و همراهی کنن. و من این کارو کردم. این پله اولمه. نتیجه نگرفتم، راه‌های دیگر رو میرم. من برای مقابله با کسانی که جلوی اکران اینجور فیلم ها می ایستن نیاز دارم، به حمایت تک تک شما نیاز دارم و میخوام که همه با هم باشیم. ما کسانی که فیلم می سازیم هزینه می کنیم و بعد نمیتونیم اکران کنیم. اکران نشدن این فیلم رو به فیلم فیلم منو به خاک سیاه نشوند. حالا مسائل مالیش به کنار، فرض کنید این فیلم اکران بشه 40 میلیارد هم بفروشه، این 15 سال عمر منه که میخواد به من بده. این 15 سالی که من هر سالش میتونستم اقلا یک فیلم بسازم، اون دیگه برگشتنی نیست.